دارم فکر میکنم برم سر کار. به نظرت برم؟ تا حالا جلوتو گرفتم؟ اوایل اجازه نمیدادی. اوایل مثل پسرای خام بودم که برات این کارو میکنم، برات اون کارو میکنم، ولی نتونستم کاری بکنم. پیشنهادی داری؟ با خونه نشستن از کجا بیاد؟ رزومه می نویسم و 2-3 جا میبرم. ببینم نتیجهش چی میشه. چون سابقه نداری حقوق خوبی بهت نمیده، ولی باید امتحان کنی. میدونی برای چی این کارو میکنم؟ آره میدونم. میخوای کمک خرج من بشی. میخوای روحامو بفرستی یه مدرسه خوب. میتونی سری شغل منشیگری پیدا کنی. چون بیشتر از تجربه به قیافه نیاز داره. تو فقط رزومه نفرست. کنار رزومه عکست هم بفرست. بعد ببین چه پیشنهادایی برات میاد. غذا تو خوردی؟ آره خوردم چی؟ آخه با آقا نصیر سمبوسه خوردم. برای همین شاید. آقا نصیر کیه؟ آقا نصیر همینجا تو ساختمون ماست. طبق بالاییمونه. ازم خواست برسونمش، دیگه با هم دوست شدیم. دیگه تو راه هم با هم سمبوسه خوردیم. غذا رو بذار بعدم میخورم. باشه؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.